آثار باستانی همیشه به همراه خودش عجایب خیلی شگفت‌انگیزی رو داشته. ولی بعضی از آثار باستانی هستن که ممکنه توسط خود ما تنها درست نشده باشه. اگه تو این ویدیو همراه من باشی برات توضیح میدم یکی از این عجایب عجیب رو که همین چند روز پیش یه سری از آدم بهش حمله کردن تا از بینش ببرن. اگر فقط اثر باستانیه، چرا بعد از این همه سال، بعد از این همه هزاره میخوان از بینش ببرن؟ نکنه رد پای موجودات فضایی و کمک اونها توی این اثر باستانی هست؟ وقتتون بخیر و خوش برگشتید به چنل خودتون. من هنا هستم در کانال میس هانز و امروز میخوایم بررسی کنیم ماجرای عجیب، تئوری‌های متفاوت و اصلاً اینکه چرا استونهنج به وجود اومده بوده. خود استونهنج در انگلستان هست و اصلی ترین نوع بناهای سنگی هست که پله به پله و کنار هم ساخته شدن. خیلی از این بناها انواع متفاوتیش در کشورهای دیگری هست، ولی این مدل رو که سنگ‌های چیده شده هستند دور و بر همدیگر رو الان مهمترینش رو در انگلستان داره. خیلی قدیمیه. مربوط به 2000 یا 3000 سال قبل از میلاد مسیح هست. و البته الان و امروزه که ما داریم توی این قرن زندگی میکنیم، برای جشن‌های شروع تابستان 21 ژوئن و شروع جشن بزرگ زمستان 21 دسامبر خیلی از آدم‌ها در این محیط جمع میشن. ولی ماجرا به همین موضوع ختم نمیشه، به خاطر اینکه این بنا اعجاب انگیزتر از این حرف هاست، چون از سنگ‌های بسیار سنگین و بزرگی تهیه شده که اولین معادنی که میتونسته این سنگ‌ها رو داشته باشه در ولز هست، کیلومترها دورتر از خود این بنا. و بعد از اون وزن حدودی و تقریبی این بنا، البته خیلی بهش دست نزدم، ولی وزنی که زمین شناسا در مورد هر کدوم از این تکه‌های این سنگ‌ها گفتن حدود 25 تا 30 تن هست. اگه دوست دارید بدونید چقدر، یه پراید حدود 1 تن میتونه باشه. پس وزن خیلی خیلی زیاد، زمان بسیار بسیار قدیمی و جابجایی تو نقطه خیلی عجیبی که بالای یک تپه هست و برای رسیدن بهش قطعا باید خیلی راه رو میرفتن و خیلی عجیب بود که اونها رو توی زمین بگذارن. این سنگ ها یک تکه هستن، هر تکه اون توی زمین کاشته شده و نه یکی نه دوتا، خیلی خیلی زیاد دور و بر همدیگه هستن و البته میگن خیلی هاش هم گم شده یا دزدیده شده یا نابود شده، چون هوای انگلستان رو که میدونید بسیار مرطوب و داغون کننده است. و اینکه چطور این سنگ ها جابجا شده یکی از چیزهای عجیب و غریبی هست که در مورد این بنا وجود داره. موضوع و مسئله مهم اینه که اکثر آدم هایی که در مورد استونهنج تحقیق کردن، داکیومنتری ساختن یا در موردش مطالبی رو بازگو کردن، میگن که چندین و چند کارایی داشته که من الان کارایی اصلی رو به شما میگم. ولی اگر قرار بوده کارایی داشته باشه میتونسته جای دیگه هم وجود داشته باشه. درسته؟ پس چرا اونجا ساختنش و چرا انقدر دور از اون محیطی که این سنگ‌های سنگین بودن؟ چرا نزدیک همون معدن سنگ درستش نکردن؟ پس تئوری ها رو هم در این زمینه برای شما میگم. تئوری که دستی در حضور موجوداتی هستن که میتونن فرازمینی ها باشن. 3 تا کار هست که میگن، یعنی نظریه وجود داره که در این نقطه انجام میشده. اولین اون برای رصد ستارگان بوده، از لحاظ علمی و منطقی به خاطر اینکه بالای یک تپه بوده، بنابراین برای اندازه‌گیری ستارگان بوده. البته قبلا شکل و شیپ بزرگتر، بیشتر، سنگ‌های بیشتری داشته، ولی به حالت اصلی معمولاً میگن که این بناها برای رصد ستارگان بوده، برای پیدا کردن و کلکیولیت کردن و اندازه‌گیری سال بوده و میتونسته به خاطر این موضوع باشه، چون بالاخره انگلستان هم جزو اون کشورهایی هست که همیشه دوست داشته دستی در ستاره شناسی داشته باشه. اما مسئله دومی که میگن ممکنه وجود داشته باشه جایی هست برای عبادت. چرا؟ به خاطر اینکه دور و اطرافش، الان نبینید که دور و اطرافش خیلی شیک و تمیز و بدون هیچ وسیله هست و فقط همین سنگ ها وجود دارن. خیلی زمان قبلتر از حضور و وجود من و شما، آدمای دیگری رفتن، کشفش کردن، لوازماتش رو پیدا کردن
و بیشتر وسایلی که برای این محیط بوده در جهت عبادت بوده. یعنی لوازمی برای مثلا دیس‌ها و ظرف‌هایی بوده، برای پذیرایی بوده که معمولاً وقتی میخوان عبادت کنن یک خداوندی رو، یک خداوندگاری رو، براش میبرن، قربونی میبرن، میوه میبرن، خوراک میبرن و از این لوازم بوده تا چیزای متفاوتی که اونجا میموندن آدم‌ها شبانه روز عبادت میکردن و برای این جشن تابستانی و یا زمستانی جمع میشدن برای شکرگزاری. مسئله دیگری که هست و میگن امکان داره این اتفاق اونجا افتاده باشه و مدارکش هست به خاطر اینکه شواهدی دال بر موضوعات پزشکی، لوازمات پزشکی و وسایلی برای تیمار کردن آدم‌ها بوده. بله، برای شفا دادن و التیام دادن بوده. یعنی اونجا یا کارهای پزشکی میکردن یا انرژی که اون سنگ‌ها داشته. بله، همه سنگ‌ها انرژی دارن، اصلا این موضوع رو نمیشه انکار کرد. مثل خود شما که شده کنار دریا، کنار ساحل راه برید، یک سنگی رو برمی‌دارید، انرژی خاصی به شما میده. یا همه الماس‌ها و کانی‌هایی که میتونن انرژی‌های خوبی داشته باشن. پس اونجا رو به عنوان مقری برای شفا دادن و التیام دادن انتخاب کرده بودن و آدما میرفتن اونجا. خب چون معمولا جاهایی هم که اینطوری هستن خورده صعب العبور هستن، درسته، میرفتن برای شفا و توی بعضی از داستانهای قدیمی هست که آره فلانی رفته اونجا شفا گرفته، حالا حالش خوب شده، بیماری و مشکلش حل شده. اینها سه تا چیز اصلی هست که ما معمولا توی همه موضوعات میشنویم و تکرار میشه. و مسائل دیگری که وجود داره اینه که این استونهنجی که دارم باهاتون راجبش حرف میزنم 4-5 جای دیگه هم هست. حالا نه با این ابهت، نه انقدر سالم، نه انقدر بزرگ، ولی تو کشورهای دیگه هم وجود داره. و اصلی ترین چیزی که در موردش میگن تلپورت هست. خیلی ها میگن که قبل از میلاد مسیح برای جابجایی های بزرگ، چون چطور امکان داره همشون انقدر قبل از میلاد مسیح و چندین هزار سال قبل بوده باشن، شبیه به هم باشن، طراحی یکی باشه، با هم موقع اینطوری نبود که سوار جت بشن، هواپیما باشن. بله، میگن برای تلپورت بوده و میگفتن که آدم ها میرفتن اونجا شب خاصی، زمان خاصی، یا همون شروع تابستان یا شروع زمستان، یا انواع اقسام ماهای خونینی که بوده و جادوگرا یا اونایی که انرژی هایی داشتن دستشون رو به این سنگ ها میزدن و برای تلپورت از اون استفاده میکردن برای اینکه به نقاط دیگری برن. برای همین هست که تو کشورهای دیگر هم شبیه به این سازه رو داریم که اگه با من همراه باشید تا پایان ویدیو بهتون میگم کجاست و یکیشون بیخ گوش خودتونه. بله، نزدیک به ایران خودمون هست و حتی شما میتونید برید ببینیدش از نزدیک. اون هم نوعی از یک استونهنج هست. مسئله دیگری که در مورد استونهنج وجود داره، همون اولم بهتون گفتم، سنگینی بسیار زیاد این تخت سنگ‌های یک تکه هست و نظریه‌ای وجود داره که میگن روی برخی از تخت سنگ‌هایی که الان دیگه اونجا وجود ندارن، اونا رو بردن. کیا بردن؟ قطعاً اونایی که الان دارن ما رو نظاره میکنن، اونهایی که همه چیز تحت کنترلشون هست و اونهایی که میدونستن نباید نشانه‌ای بگذارن تا بشریت خیلی راحت در مورد موجودات فضایی اطلاع پیدا کنه. روی بعضی از اون تکه سنگ‌ها تصاویری مثل تصاویری که روی دیواره‌هایی هست از مصر خودمون، از اهرام ثلاثه، همون تصاویر وجود داشته که نشون دهنده شیء پرواز کننده‌ای بوده، نوری بر زمین رو تابونده یا تکون دادن سنگ‌ها رو، جابجا کردن سنگ‌ها رو به تصویر کشیده بوده. برای همین هست که بعضی از تکه‌های استونهنج که در دست‌نوشته‌های قدیمی وجود داره، مطالب در موردش خیلی زمان قبل برداشته شد و دیگه کنار این بنا نیست، به خاطر اینکه نمیخواستن ذهن عوام رو به سمت موجودات فضایی ببرن. که البته واشنگتن همین چند ماه قبل با گفتن اینکه موجودات فضایی وجود دارن و در ویدیوهای بعدی در موردش با شما حرف میزنیم، دیگه این مسئله رو خیلی راحت ثابت کردن و بازگو کردن. دومین چیز خیلی شبیه به واقعیت قضیه است و اینه که واقعا اون یک سایتی هست برای یک بخشی هست، یک محلی هست برای نجوم و ستاره شناسی، ولی توسط خود آدما به وجود نیومده به خاطر اینکه خیلی قدیمی هست و این علم رو نمیتونستن انسان‌ها داشته باشن، نمیتونستن اون بنا رو خودشون بسازن. برای همین موجودات فضایی بودن که بهشون کمک کردن، راهیشون کردن به این سمت و حتی این محیط رو براشون ساختن. این سازه رو با لوازمی که تو خود کره زمین بود، مثل خود سنگ، با سنگ ساختن تا بتونه انسان یک مقدار پیشرفت کنه و سریعتر به اون تکامل خودش برسه. مسئله دیگری که هست و یکی از تئوری هایی هست که در مورد استونهنج وجود داره،
ارتباطات بین کهکشانی هست. اولین چیزی که بهتون گفتم تلپورت، درسته؟ رفتن به نقاط دیگر، کشورهای دیگر. اما در ابعاد بزرگترش رو تصور کنید که میتونید بین کهکشان‌ها، چون موجودات دیگری هم هستن، کرات دیگری هم وجود دارن، از این کره ما به کره دیگری و به کره دیگری مثل یک دروازه‌ای که باز میشه برای رسیدن به نقاط متفاوت که علم رو از اونجا بیارن، دانش رو از اونجا بیارن و ارتباطات رو بتونن حفظ کنن توی اون زمان در گذشته. و در نهایت یک مسئله دیگری هم هست که شبکه انرژی های جهانی رو در بر میگیره. بهتون گفتم چند جای دیگه همچین بنایی هست، نقاط دیگری هم شبیه به این بنا وجود داشتن. خیلی از اونها تخریب شدن، بعضی از اونها هنوز باقی موندن، بعضیشون شیپ و شکلشون تغییر کرده، ولی انرژی هایی هستن در نقاط مختلف کره زمین برای اینکه مثل یک دیواره‌ای باشن برای کره‌ای که ما در اون هستیم تا از ما محافظت کنن. برای همین هست که خیلی از افرادی که بومی اون منطقه هستن، قدیمی هستن، اصلا تو فرهنگشون هست، توی داستانهای قدیمیشون هست، خیلی مهمه که استونهنج ها از بین نرن، به خاطر اینکه زمانی که از بین برن و الان داریم میبینیم که بعضیا سعی میکنن استونهنج رو نابود کنن، که توی اخبار هم چند روز قبل دیدید با شروع جشن تابستانی 2 روز قبلش آدم‌های سعی در تخریبش داشتن و میخوان کاری بکنن که آسیب برسه به این بنا. به خاطر اینکه زمانی که این سنگ ها از بین برن و این انرژی های شبکه از بین برن، اون گاردیانی که ما داریم به عنوان یک حاله از انرژی، اون سپری که ما داریم دور کره زمینمون یا دور خودمون، میتونه از بین بره. و مسئله اینه که تمام چیزهایی که بهتون گفتم فقط نوعی ایده هستن، ولی خیلی ها از گذشته بهش باور دارن. خیلی ها در مورد اونها تحقیق کردن، زندگیشون رو، عمرشون رو پاش گذاشتن و بعضی از اون آدم‌هایی که در این زمینه تحقیق کردن یه دفعه نیست و نابود شدن یا یه دفعه تمام کانکشنشون رو با این موضوع از دست دادن و غیب شدن، رفتن یه جایی تنها زندگی کردن. ممکنه به چیزهایی، به اطلاعاتی دست پیدا کرده باشن که شاید اصلا نمیشد که به مردم اونها رو بازگو کنن. خب همونطور که بهتون گفتم که اگه با من همراه باشید بهتون میگم که جاهای دیگری که بناهای شبیه به استونهنج هست که شاید اون دروازه تلپورت باشن یا شبکه انرژی باشن، یکی از اونها در ایوبری هست. ایوبری انگلستان خودش 40 دقیقه فاصله داره تا استونهنج اصلی، خیلی نزدیکش هست و واقعا بنای بزرگیه که بیشتر سنگ کوتاهاش، قد کوتاهاش باقی موندن، ولی اون هم یکی از جاهاییه که خیلی شبیه به همین بنا ساخته شده و اینجا بازم سوال پیش میاد که خب چرا یه دونه ساخته بودن، یه دونه دیگه نیاز داشتن؟ چرا اون یکی بزرگتره ولی یه دونه کوچیک‌ترش رو به وجود آوردن؟ که میتونه دلیلی بر اون مسائل عجیب و غریب و پیچیده‌ای باشه که ربطی به موجودات فضایی دارن که شاید اون یکی بزرگ تخریب شده یا این یکی کوچیک داشته نابود می‌شده اون رو ساختن، ولی خیلی نزدیک به همون استونهنج هست. بنای دیگری که شبیه به استونهنج هست ولی یه خورده شیپ و شکلش فرق داره، همونطور که دارید توی این تصویر می‌بینید بیشتر شکل‌های شبیه به دروازه هستن، ماوی هست که در تونگا قرار داره. تونگا نزدیک به جزایر هاوایی هست و البته سالانه خیلی‌ها میرن برای دیدن این بناها. میگن روی برخی از این بناها هنوز تصاویر خیلی قدیمی کنده‌کاری شده هم وجود دارن که میتونه داستان اصلی اونها رو هم بازگو کنه. بنای دیگری که خیلی قدیمی هست و البته تو کشور همسایه خودمون هم قرار داره، گوبکلی تپه هست که مربوط به ترکیه است. انقدر قدیمی هست که از چیزایی که پیدا کردن 10,000 سال گذشته رو نشون داده. یعنی این بنا 10,000 سال قبل بوده که ایجاد شده و خیلی قدیمیه و میگن توش لوازم و وسایلی رو پیدا کردن که مربوط به پزشکی هست، مربوط به نجوم هست و شاید اون نظریه‌ای رو که میگن بله این محیط‌ها برای یا پزشکی بوده یا برای مثلا چیزای شفا و التیام بوده یا برای ستاره شناسی بوده رو میتونه به نوعی تایید کنه. و اثر دیگری که شبیه به استونهنج هست توی همون انگلستان هم هست، دورین وال هست که دیواره هایی هستن، شاید اونقدر دایره‌ای نباشن ولی دیواره های کشیده شده هستن که چند ساعتی با استونهنج فاصله دارن ولی باز هم شبه همون سنگ هایی هست که برای استونهنج استفاده شده. اما یک اثر باستانی دیگری هم هست که در نزدیکی ایران مثل همین ترکیه قرار داره. پس شاید ایران هم وجود داشته یا داره ولی به خاطر اینکه خیلی خوب ازش مراقبت نمی‌کنن و خب مغول‌ها رو داشتیم، اعراب رو داشتیم، زدن کشور رو، داغون کردن و همه چی رو از بین بردن، شاید یکی از این بناها توی کشور ما هم بوده ولی در ارمنستان هم همچین بنایی وجود داره.
بنایی که مربوط به ارمنستان هست اسمش هست زوراتسکار که البته بالای کوهی هست، یک مقدار سخت بهش رسیدن. حدود 200-250 تا سنگ داره که توی زمین کاشته شده و البته روی این سنگ ها نقطه ها، سوراخ ها، طراحی ها و چیزهای کنده‌کاری هست که میگن برای سایت باستان شناسی بوده. ولی باید بدونید انرژی این سنگ ها خیلی ها رو به شفا، به بهبود یا به احساس بهتر و انرژی بهتری هم رسونده. بنابراین همونطور که میدونید این آثار باستانی در نقاط مختلف همچنان خیلی از توریست ها رو به سمت خودشون میکشن. ولی علت این که هنوز خیلی ها میخوان نابودش کنن چیه؟ واقعا میشه باهاش تلپورت کرد، نه تنها توی کره زمین خودمون بلکه به کهکشان دیگری. اصلا چطور تونستن اونها رو حمل کنن، به جای دیگری ببرن؟ این همه کیلومتر، این همه سال قبلی، انقدر بیس و پایه اونها قوی هست و انقدر چیز محکمی درست شده که هرچند ظرف این چندین و چند هزاره نابود شدن ولی باز هم میشه فهمید که یه رازی در اونها وجود داره، یک مسئله‌ای در مورد اونها هست. چرا مردم اونها جمع میشن؟ برای جشن تابستان، برای جشن زمستان. چه چیزی رو میخوان؟ دارن آفریدگاری رو صدا میکنن. نکنه ما خودمون از سمت آدم‌های فضایی اینجا فرستاده شدیم و الان دوباره میخوایم به سمتشون بریم که میخوایم این دیواره انرژی رو خراب کنیم تا بیان ما رو از این جنجال و جنگ و فقر و بدبختی با اتفاقای عجیب غریبش نجات بدیم. تصمیم و انتخاب مثل همیشه با خود شما هست. اما تا حالا بهش فکر کردید که آیا اونها منتظر تماس ما هستن؟ منتظرن که ما باهاشون ارتباط بگیریم تا بیان دوباره به این کره؟ زمانی که بیان میخوان به ما کمک کنن یا میخوان ما رو نابود کنن یا میخوان این کره رو ریست کنن و از اول و از نو بسازن؟